النازم و به ویدیو من خوش اومدین. تو این ویدیو میخوام اسباب کشی بکنم. ساعت 8 امشب باید کلید خونه رو تحویل بدم، با صاحبخونم قرار دارم. الانم ساعت 12:15 و من تقریبا 8 ساعت که حالا میگم مثلا یکم استراحت میکنیم و بالاخره یه دقیقه میشینی و نهار میخوری و اینا، من فکر کنم 6 ساعت رفت دارم و هنوزم هیچی جمع نکردم، هیچی. داشتم فکر میکردم که اول بیام ظرفای آشپزخونه رو جمع بکنم واسه کابینت‌ها، بعد برم سراغ اتاق و لباسا رو جمع کنم و بعدم دیگه بیام هرچی که اینجا هست دیگه، یعنی هرچی خورداریز و تیکه و چیز و کتاب و گلدون و این خورداریزا اینجوری رو جمع بکنم. بریم ببینیم که من تو این 6 ساعت میرسم که چقدر کار بکنم. البته نیروی کمکی هم تو راهه، مامانم داره میاد کمکم، کارتون و اینا هم برسه به دستم دیگه، جمع کنم بذارم تو دیگه، ببینیم که چی میشه. فعلا خب این وضعیت آشپزخونه است که تازه ظرفا رو شستم و اینکه بعد این کابینت ها رو بریزم تو این خوراکی هست که تو این چند وقت تأخیر دیگه همه رو همینجوری گذاشتم و مرتب نکردم و ظرفا اینجا رو الان خالی کردم، اون بالا و ظرفا اینجا رو میسهش رو برداشتم خالی کردم. بعد اتاق رو برم جمع کنم که الان مانتوم از بیرون اومدم اینجا انداختم. اتاق رو جمع کنم، وسایل خیاطیمو جمع بکنم، لباسای این دوتا کمد و بعد دوتا کشو رو باید بریزم بیرون و این لباسامو تو چمدون بذارم که همش دیگه ترتمیز برم اونور. بعد یه سری وسایل اینجا جمع شده البته. بعد اینکه داشتم فکر میکردم که یه کارتونم بعد این کتابا و گلدونا و این داستانا گلدونا رو چجور ببرم، فقط اینا رو یه ماشین فکرم فقط باید این گلدونا رو بگیرم چون بزرگ هم هستن تقریبا دیگه. الان اینه تقریبا 3-4 تا گلدون بزرگه. سیزم این بچهش داره بزرگ میشه، میبینی؟ این کجا در اومده؟ سپردیم دست ماما. چطوری ماما؟ آره اینا رو جمع بکنه، ظرفا و اون کابینت وحشتناکه رو هم دست مامانم. بعد خودم هم اتاق لباسامو جمع کردم، هیچ چمدون شد، اینا موندن، اینا رو باز بعد جمع بکنم جایی. یعنی کمد رو ریختم بیرون. این قسمت سخت جمع کردن پارچه ها و نخ سوزن و اینا، کتابا، اینم اینجا هم مسئولیتش با من. خدا حافظ. ماشین فقط اتوبان یه چیزی هستن خواهد پنجره میزنن، دوست داری پنجره میزنن. خدا حافظ. بابا اینه چرا نشستی؟ بخند. خوابش گرفت. چی بیارم بخوریم؟ هیچی. چیپسی بودم تو بشقا اگه میخوایی. آره انگور بیارم. انگور میارم.
گوشهاش چیزه واسه انگور. پستم دارم. نه بابا هم انگور بس. یه ذرم چاقو دارم. هرچی داره بیرون بریز، بیرون بردار بده میگه. جمع کردن راحته. حالا چیدنه ولی چیدن بیشتر خوش می‌کنه. جدید؟ جمع کردن راجعت من کردن. واقعا نه. خسته میشه. اون آخرش یه زور خیلی زیرونه. چی کارش میکنم؟ آره. یعنی دقیقا تو همون 6 ساعتی که گفته بودم همه چی رو جمع جور کردیم. اینا وسایل تو حال اینجا جمع شده. 3 تا کارتون هم اونجاست. یه سری کارتون رو جعبه و کیسم که تو اتاق با وسایل و اینا که حالا فردا وانت بیاد و من نمیدونم با وانت میشه اینا رو برد یا باید بزرگتر بگیریم، نمیدونم دیگه. حالا ببینیم که چجوری میشه فردا. یک روزه کل خونه رو جمع کردیم و فکر میکنم واقعا کمتر از اینا وسیله داشته باشم، ولی خیلی وسیله بود، خیلی خوب بریز بود. پارچه مثلا فکر میکنم اینقدر پارچه دارم. یه دونه ساک بزرگ فقط پارچه بود و ظرفا جمع شد، کتابا و وسیله ها، لباس ها تو چمدون رفت. اینا هم که دیگه اینا بچه ها من به نظر من جمع کردن یکم کسل کننده تر از چیدنه. یعنی وقتی میری خونه جدید میخوای وسایلتو بچینی خیلی چون ذوق داری خیلی بیشتر باش میگره، یعنی سخت نمیذاره بهت. بعد اینکه مجبور نیستی مثلا یه روز دو روز همه چی رو جمع کنی دیگه. یعنی مثلا اینجوری میبری وسایلتو، حالا چیز درست رو میذاری، خورده ریزا رو یواش یواش تو طول زمان میچینی اینجا دیگه. حالا یا هرچی کم داشته باشی میگیری و این دستا. 1 ساعت دیگه کلید خونه تحویل میدم و تمام. فعلا روزای روشن، خدا حافظ سرزمین من. آینه رو یادم رفته بیارمش بریم. سرزمین من، خدا حافظ، خدا حافظ. ما رفتیم بای بای، ما رفتیم بای بای، ما رفتیم بای بای.